समझ न आवे इश्क दुहाइयां पाना है जिस लाया तेनू रोग शक दा मुड़ ओसे वल जाना है। एक चोट पड़ी और ठेस लगी, एक चोट पड़ी और ठेस लगी, मेरे सोने पिया मैं हार गई, तेरे प्यार की छाया रूठ गई, मैं धूप चली मनवार गई, मनवार गई। عاشر، مگه من چه اشتباهی ازم سر زده که اینجوری بی محلی میکنی؟ حتی جواب تلفنم هم نمیدی. زویا چیزی نیست لطفاً. پس بهم بگو چی شده؟ اصلا میدونی که از دیروز تا الان چقدر باهات تماس گرفتم؟ ببخشید زویا، تو خونه یه سری مشکلات پیش اومده بود که باید. چه مشکلی؟ عاشر قراره من به زودی عضوی از خانوادت بشم. مگه چه مشکلیه که نمیتونی بهم بگی؟ راستش حال رباب خوب نبود، منم مجبور شدم که با خانواده ببرمش بیمارستان. آها، الان حالش چطوره؟ الان بهتره. بریم. بیا دیگه زویا. رباب، پاشو عزیزم. پاشو صبحانه بخور. ساعت چنده مامان؟ ساعت 11 است. شما سر کار نرفتین؟ تو رو با این حالت کجا بذارم برم؟ من حالم خوبه. آره میدونم. خودم میخواستم بیشتر کنارت بمونم عزیزم. صورتتو بشور، بعدش بیا پیشمون. باید با هم صابونه بخوریم، باشه؟ اشتها ندارم. لطفاً عزیزم، به خاطر من.